بیوک سرمه‌ای، بیا اینجا. اتاق این ماشین تموم شده کاملا و قراره که بره دست تیم نقاشی. خب همزمان با این اتاق ما درها رو هم صافکاری کردیم. درهای اون ماشین اون قسمته که برای بچه‌ها ویدیو بگیر، اونها هم صافکاری شد. و این ماشین با متریال آستراش از واسلاک، بتونه هایی که اجرا میشه از گلازوریت، برند گلازوریت. خیلی اصولی میره الان تحویل بچهای نقاشی میشه، همینجوری رو دستگاه گردون که از رنگامیزی کف شروع بکنن از این قسمت ها تا برسن جلو و برسن به بقیه کارا. و خب این ماشین رکاباش صاف کاری شد، گلگیرای عقبش بخشش ساخته شد، درها کامل صافکاری شد، رو مرحله گردون کامل زیرسازی شد، تمام اتصالات و نقطه جوشات تقویت شدن و تمام پوسیدگی های کف اتاق گرفته شد. هر قسمت که پوسیدگی داشت، یه قسمتایی از سینی عقب و یه قسمتایی از فایروال هم پوسیدگی داشت که اونها هم گرفته شد و این ماشین رسید به چارچوب مستحکم درست و اصولی. یه سری دوبله ها هم تقویت شد و مجددا ساخته شد و همچنین کلاف های در هم یه مقدار ایرادات داشت که اونا هم رفع شد و یه اتاق کاملا به ابعاد رسیده مرتب خیلی نو داریم الان. حالا دیگه بره دست تیم نقاشی که این دوتا تیمای صافکاریمون و تیم نقاشی خیلی قوی و تند دارن عمل میکنن و همزمان با کیفیت سرعت خیلی خوبی هم دارن. میریم جلوتر که ببینیم چی میشه. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got
creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.